با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همراهان عزیز و دوستان گرامی. در این جلسه میخوایم یک بررسی بکنیم وضعیت مارکت رو و ببینیم که چه پوزیشن هایی در اختیار ما میتونه قرار بگیره. برای اینکه یک مرور کلی بکنیم، اگر خاطرتون باشه وقتی از اینجا شروع کرد بازار به بالا رفتن، یعنی 3120، ما گفتیم که اولین تارگت 3838 که یه مینیموم سیمتری داشتیم، بعد 4220 بود. اینا محدوده هست، یعنی حالا بالا پایینش میره ولی محدوده است و گفتیم بالاتر از این نباید لاین کرد و تیپی اصلی ما فعلا 5200 است. یعنی هدفی که برای اونس طلا داریم فعلا 5200 هست، به همون طرف باید حرکت بکنیم. قبل از این که بخوام ادامه بدم در تحلیل اونس طلا رو از لحاظ فاندامنتالی، فعلا بازار به دلیل کامنت هایی که اعضای فدرال رزرو در چند هفته گذشته اعلام کردن نظراتشون رو فعلا ترسیده و احتمال اینکه در دسامبر هم کاهش نرخ بهره اتفاق بیفته به 50% کاهش پیدا کرد. این فقط 50% امید دارن که کاهش نرخ بهره ادامه پیدا بکنه، مگه اینکه دیتاها بیان، که دیتاها از همین هفته قراره که بیاد. تعطیلی دولت آمریکا تموم شده و دیتاها میخوان بیان. فعلا اولین دیتای مهم روز پنجشنبه دیتای NFP و اشتغال رو داریم که اون دیتا خیلی میتونه برای بازار کمک بکنه که آیا بازار همچنان به روند صعودی خودش ادامه خواهد داد یا نه. این ترند صعودی هم در طلا، هم شاخصهای سهامی و هم در کریپتو میتونه جهت بگیره با اون دیتا ها. اگه اشتغال ضعیف باشه این مطمئن باشین که ما به سمت بالا حرکت میکنیم، یورو هم صعودی خواهد شد و دلار وارد اصلاح میشه. در ادامه من در مورد اونس طلا تحلیل باهاتون صحبت خواهم کرد، بعد میریم سراغ شاخصهای سهامی که به ما جهت میده برای فهمیدن بازار کریپتو که بدونیم ترند کریپتو به کدوم سمت هست. از اونس طلا بخوایم شروع بکنیم، میایم تایم از این سقفی که اینجا زدیم، من از اینجا به پایین رو میخوام در موردش صحبت کنم باهاتون. ببینید ما در اونس طلا اگه تحلیل های هفته های پیش رو دیده باشید، گفتیم که ما یک لگ اومدیم یک سفید ساختیم و گفتیم که یا میریم برای دو سفید پایین یا میایم نقضش میکنیم و کف رو میبندیم و به سمت بالا حرکت میکنیم. الان ساختاری که دارید میبینید اینه. قبل اینکه به دو سفید برسه، یعنی به مینیموم سیمتری برسه، اومد خودش رو نقض کرد. ببینید یک سفید داشتیم، یک نارنجی اومد پایین، دو نارنجی اومد همه رو نقض کرد. این داره به من میگه که کف اینجا، کف 3880 برای ما بسته شده و اگه بخوایم تایم بالا نگاه بکنیم، مثلا در دیلی، خب پوزیشنی که داره به ما میگه اینه که اگه از همینجا لانگ بکنیم، اینجا رو استاپ بذاریم، تیپی ما هم میرسه به 5200، به شما یک به 6 رو خواهد داد. این پوزیشن 1/6. این به درد کسایی میخوره که اکانتاشون بزرگ هست یا اکانت های پراپ کار میکنن، پراپ فرم ها رو کار میکنن، شرکت های سرمایه گذاری، و اونا میتونن این پوزیشن رو بگیرن و نگرانی بابت استاپ نداشته باشه. مثلا 1% بذارن و باهاش برن به سمت 5200 یا یه پوزیشنه، میتونه نقض بشه و استاپ هم بشه. قطعیتی ما تو بازارهای مالی نداریم. بازار میتونه نقض از دو طرف نقض بکنه، اصلا اونس بیاد دوباره بیاد این پایین رو بزنه، به قول معروف بیاد اینجا، بعد از اینجا اصلا حرکت کنه به سمت بالا. در این مورد به عنوان یه پوزیشن نگاه کنید، آلین نکنید، پوکر نیست، قمار نیست. بر اساس درصد سرمایه‌تون باید این کار رو بکنید، یا این کار رو بکنید یا در تایم‌های پایین با بازار بازی بکنید. این بستگی به تیپ معاملاتی هر کس، پلن معاملاتیش و
میزان سرمایهش داره. حالا میایم تایم پایینتر 15 دقیقه. خب همچنان که میبینید پس کف بسته هست از این طرف. ما حالا بیایم این پایین رو از جایی که بازار به سمت بالا رفته و نقض رو داده رو بشمریم. ببینید اینجا دیده نمیشه ولی این پایین یه یک سفید دارم که اومده این بالا 2 سفید شده، اومده یه یک آبی داده خودش رو بسته. چون مینیمم سیمتری رو هم داده دیگه من اینجا رو یه دونه یک بزرگ گرفتم. بعد بازار اومده رفته بالا شده 2 آبی و اومده پایین. اصولا هم اینجا استاپه و هم حتی این رو هم به نظر من نباید بازار بزنه و بازار باید به سمت بالا حرکت بکنه. حالا میایم از اینجا رو میشماریم ببینیم که به ما چی میگه. پس یه دونم اینجا من خط میندازم به عنوان استاپ. خب حالا از اینجایی که بازار ریخته اومده پایین رو بیایم با هم دیگه بررسی بکنیم. از این بالا یه یک ساخته برای من که اسمش رو یک زرد گذاشتم، بعد یه یک آبی ساخته، 2 آبی ساخته و اومده به سمت پایین. حالا یک سیمتری من با این 1 و 2 آبی میتونستم بسازم که مینیمم سیمتری یعنی حداقل سیمتری که میداد میبینید 4008 دلار بود که از اونجا بازار برگشته بهش واکنش نشون داده از محدوده‌ای که ما در نظر گرفتیم. از طرفی هنوز 2 زرد برای من نهایی نشد. ببینید ما بعد از اینکه 1 آبی 2 آبی دادیم یه یک سبز ساختیم، 1 بنفش، 2 بنفش، 1 قرمز، 1 آبی، 2 آبی اومده 3 آبی شده، 2 قرمز. اگر بالای 1 قرمز، الان فعلا دارم نزول رو میگم ما به صعود نرسیدم توضیح بدم، اگه بالای این رو بزنه اون وقت من میگم که 1 آبی 2 آبی بیس رالی و 2 زرد رو به من داده. این چی رو به من میگه؟ میگه تا این محدوده بازار میتونه بیاد بالا. اگه بالای 1 قرمز رو بزنه تا این بالا میتونه حرکت کنه بازار، وگرنه میاد برای 3 قرمز. میاد برای 3 قرمز. اون وقت باید این سیمتری رو از الان داشته باشم. این 1 2 قرمزه. خب میذارم در مینیموم سیمتری که اینجا میشه مینیموم و میبرمش روی ماکسیموم سیمتری. فصل مشترکش رو میذارم جایی که بازار میتونه برگرد، یعنی 3000 و حدوداً 990 980 که اونجا دوباره دنبال یک سعودی باشم. یک سعودی منظورمون چی هست؟ یک سعودی همینی هست که اینجا تشکیل شد. این یک سعودیه اومد تایید داد بالاش رو زد، ولی از طرفی رفته بالا 2 زرد رو به من داده. حالا باید ببینم میره برای 3 زرد. اگه این اتفاق بیفته اون وقت من این یک زردی که در نزول دارم اینجا که 2 شده دیگه خیالمون راحته، منتظر میشیم تا این نقض بشه. چون اگه این نقض نشه بازار دوباره میتونه چه اتفاقی بیفته؟ بیاد اینجا، بیاد برای 3 زرد بعد بره بالا. پس نوع ترید بستگی به این داره که شما بازار رو تاییدیه ازش داشته باشی. کسی که اینجا لانگ داره دیگه اینجا رو باید استاپ بذاره. اینجا اگه استاپ بخوره مطمئنا این پایین هم میخوره، بعد بازار برمیگرده بالا. خب بعدش منتظر میشید ببینید که آیا اینجا بالا نقض میشه یا میریم برای 3 زرد. پنجشنبه دیتا هست، میتونه این اتفاقا بیفته. ولی خب نرمالش اینه که از همینجا به نظر من بازار به سمت بالا حرکت بکنه. از طرفی میرم 1 دقیقه، ببینید همون یک سعودی که اینجا گفتم ساخت بازار اومده رفته 2 زرد شده، اومده پایین یک نزول ساخته، اومده 2 نزول شده. اگه بالا اینو بزنه دیگه این سقف رو هم میزنه، میریم به سمت 3130 که تیپی چی خواهد بود؟ تیپی این حرکت میتونه باشه که سیمتری اگه براش بگیریم، سیمتری تقارن، این میشه تیپی یکش، اینجا میشه تیپی دوش و تیپی نهاییش هم میتونه تا دوبلش یعنی 4167 حرکت بکنه، به شرطی که این یک نزول رو اینجا نقض بکنیم.
یا هم گفتم دیگه میتونید همچین تریدی رو براش بگیرید. بریم اونس تمام شد، بریم برای شاخصهای سهامی، اونها رو هم یک تحلیلی بکنیم. قبل از اینکه به ادامه تحلیل بپردازیم، دوستانی که برای اولین بار این ویدیو رو دارن مشاهده میکنن و این روش براشون جالب شده، میتونن برن از تحلیل های هفتگی که قبلا من انجام دادم در چند سال گذشته اونا رو نگاه بکنن. اگر دیدن که براشون مناسبه و این روش بهشون اج میده، یعنی اج منظور از این که جوابگو هست، میتونن برای یادگیریش به قسمت آموزش مراجعه بکنن و اونجا یاد بگیرن و از تحلیل های هفتگی که میذارم استفاده بکنن. امیدوارم که براتون مفید باشه. خب در شاخص های سهامی ببینید، از وقتی که بیت کوین و که بازار کریپتو وارد سهام آمریکا شده به صورت صندوق های به قول معروف صندوق های سهامی براشون وارد شده و خرید و فروش میکنن، ترندشون با ترند استاک مارکت آمریکا یکی هست. خب ما برای S&P یک مرور بکنیم. ببینید S&P یه یک زرد اینجا ساخته، بعد یک آبی، دو آبی، رفته بالا، سه آبی، اومده همش رو بسته شده دو زرد، بعد اومده بالای این رو هم زده و هنوز به سیمتری مینیموم، این سیمتری مینیموم هست اینجا، هنوز به این نرسیده. هدف اول S&P اینجاست، هدف دومش ماکسیمومه. یعنی هدف اول 7222 برای S&P 500 و 8450 رو داریم که از لحاظ فاندامنتالی هم میتونیم بگیم که این احتمالش زیاد هست که این اتفاق بیفته. خب این تایم دیلی بوده، حالا من اینو میذارم تایم 4 ساعته. ما از این دو زرد که داشتیم به سمت بالا اومدیم رو یه نگاهی بکنیم ببینیم چطوری بالا اومدیم. ببینید بازار، من این رو بزرگ بکنم قشنگ معلوم بشه. ببینید اینجا برای ما یه یک سفید ساخته، اونو میذاریم کنار، یه بیسه. بعد یه یک زرد ساخته، دو زرد ساخته. تا زمانی که اصلاحی اندازه این دو زرد ندهد، بازار دو سفید رو هنوز نساخته. به خاطر همینه که این اصلاح رو نمیده. در روندها ما چرا شماره گذاری میکنیم؟ تا بدونیم که کجا یک سایکل بسته میشه. هنوز سایکل دو زرد برای ما بسته نشده. میبینید یه یک نارنجی ساخته، یک آبی ساخته، بعد از یک آبی اومده یک قرمز، دو قرمز، یک سبز، دو سبز، رفته بالا. اینجا یک سبز جدید، یعنی اندازه دو قرمز هم اصلاح نداده. اینا رو تو آموزش ها توضیح دادم که چجوری داریم این شماره ها رو میذاریم. بعد از یک سبز اومده بازار اینجا دو سبز رو ساخته و همچنین چون دو سبز رو اینجا هم دو سبز رو ساخته، ما اومدیم دو آبی هم براش گذاشتیم که این دو آبی میتونیم بذاریم میتونیم نذاریم فعلا، یعنی میتونیم همون یک دو سبز بگیریم. من اینجوری مد نظر قرار دادم که میبینید سیمتری مینیمومه، یک دو آبی، این یک با این دورم تاچ کرده. خب اگر بازار زیر، بعدش ببینید یک بنفش، دو بنفش اومده پایین، اگه زیر این یک بنفش رو بزنه، بازار اومده این سایکل رو بسته و اگه بیاد این اصلاح رو هم بده، این اصلاح رو اینجا بده، یعنی باید بیاد زیر اینجا رو هم بزنه، اون وقت برای ما این دو سفید رو داره میسازه در واقع و بعد میتونه به سمت بالا حرکت کنه. ولی تا زمانی که زیر این یک بنفش رو نزده، بازار میتونه خودش رو به 7200 که ما منتظرشیم برسونه. به نظر من این دو سفید در این 7200 شکل خواهد گرفت، یعنی همچین اتفاقی بیفته، بازار از همینجا به سمت بالا حرکت کنه بعد بیاد کنه. این یک فکت اول از روی سیمتری ها.
فکت دومی که داریم اینه که معمولاً چون اینها استاک مارکت آمریکا هستن، در تایم آمریکا حجم اصلی رو میخورن. یعنی معمولاً کفها و سقفها دست آسیا هست، ببخشید دست نیویورک هست، تایم فریم نیویورک، یعنی در تایمی که بازار نیویورک فعال هست، در حالی که سقف S&P اینجا در تایم آسیا شکل گرفته. این یک فکت دیگه است که به من میگه این سقف رو پتانسیلش رو داریم که بریم بزنیم. این هم یک نکته. حالا میایم همون رو از این بالا که بازار ریخته بررسی بکنیم در تایم پایین تر. در تایم 15 دقیقه من این رو براتون نمایش میدم. پس قرار شد زیر اینجا نریم، زیر این نقطه نریم. اینجا استاپ اصلی هست، اسمشو میذاریم میجر، استاپ اصلی موند که نباید زیرش رو بزنیم. بعد از طرفی میبینید که اینجا یک آبی رو ساخته، بعد یک قرمز، دو قرمز، رفته بالا، سه قرمز، اومده پایین، کلا بسته. و این ریزش فقط بستن یک سایکل بود از نظر من. و به نظر من ما دیگه پایین تر از این احتمال این که بریم نباشه. اگرم بره گفتیم کدوم سایکل رو میبنده و دوباره از اون پایین دنبال لانگ خواهیم بود. چون میبینید این خطوط رو که میبینید اینجا، این سطح دست آسیاست، اینجا دست لندنه، اینجا دست لندنه، اینجا دست آسیاست، این یکی دست لندنه و الان این کف دست نیویورک است که به نظر من این امروز کندل دیلی و مثبت میبنده یا با شادو و ما به سمت بالا حرکتمون رو آغاز میکنیم. خب از این بالا که بازار ریخته یک قرمز شکل داد، دقت بکنید. بعد یک سبز، یک زرد، دو زرد، سه زرد شده، سایکل دو سبز رو بست. بعد این یک دو سبز اومده چیکار کرده؟ ببینید یک دو سبز سیمتریش رو میذاریم، اومد خودش رو اینجا تموم کرد، اومد بالای سبز رو زد ولی بالای یک قرمز رو نزد. پس این پایین میشه دو قرمز، خب یک قرمز، دو قرمز، اومده رالی کرده به سمت پایین و در سه هستیم که بازار باید تموم شه. دوباره این بالا اومده یک ساخته، بعد اینجا حالا دیده نمیشه تا میبرم، میبینید اینجا یکه، اینجا اومده یه دو ساخته. خب پس یه بیس این بالا ساخته. اینو بیام من بهتون نشون بدم دقیق. اون بیس رو کاری نداریم، اون بیس باید یک دو سه شه. بعدش میبینید که بعد از این بیسی که این بالا هست، خب بازار اومده چیکار کرده؟ یک زرد اینجا ساخته، دو زرد رو اینجا ساخته، اومده به مینیمم سیمتری یک دو زرد. کدوم مینیمم سیمتری؟ این رو دارم میگم، این یک دو، این مینیمومشه. ببینید اینم ماکسیمومه، هنوز به این نرسیده. یعنی میتونه به اینم برسه، میتونه نرسه، یعنی میتونه یه بار دیگه این کف رو بزنه یا نزنه، هیچ فرقی نمیکنه. مینیموم رو فعلا داده و احتمالاً امروز تکلیفش معلوم میشه، یا میاد مکس رو هم میده یا هم کلا اصلا این پایین رو میزنه و نقض میکنه، میگه ما میریم پایین تر. که اون رو گفتم که اگه بیاد باید بیایم اینجا، اون وقت یعنی باید بیایم به 6400 که از اینجا بخواد بره بازار به سمت بالا. پس فعلا ما فرضمون رو میذاریم که این استاپ نخوره 6537 و به سمت بالا حرکت کنیم. از طرفی میبینید اینجا اومده یک آبی ساخته، یک نارنجی ساخته، یه دو نارنجی ساخته، اومده پایین و حالا اینجاشون میارم تا این پایین تر بهتون نشون میدم اینجا چی شده که من این خط قرمز رو انداختم و اینجا سیگنال ورود بوده برای من. چراش رو میگم. از طرفی ببینید این یک دو قرمزی که اینجا انداخته بودم، این یک قرمز و این دو قرمز سیمتری مینیموم و ماکسیمومش یعنی چی؟ یعنی اگه اینو از اینجا بگیرم تا اینجا بکشم، در سیمتری مینیموم قرار بدم، ببینید اومده بهش رسیده که ببینید من یه ناحیه میکشم همیشه. این ناحیه‌ایه که برای من پتانسیل برگشت داره. اینم ماکسیموم. از هر دو
رسیده و بعد خواسته برگرده. حالا همین لگ آخر بعد از این 1 نارنجی و 2 نارنجی رو میرم تایم 1 دقیقه بهتون نشون بدم که چه اتفاقی اینجا رخ داده. ببینید میام اول از این بالا، از اینجا این 1 2 نارنجی رو علامت میزنم، یه سیمتری هم برای این میندازم. ببینید سیمتری اینم حتی پایینتر رو باز نشون میده. اینو نگه میدارم. از طرفی میام اینجا رو اندازه میگیرم. ببینید بعد از 2 نارنجی رو میخوام بررسی بکنم. اگه بیا بالای اینجا رو بزنه لندن و کار تمومه، کف بسته است. اگه نزنه میتونی یه بار دیگه پایین بره. خب ببینید اومده اینجا یه 1 ساخته. خب حالا اندازه بگیرم ببینم اون یکی 2 هست یا نه. این اگه 1، آیا این براش 2 هست یا نه؟ لب به لبه. به کندلی نگاه میکنم. های این 66 72، های اون این 66 71 پس زده. پس من اینجا یه 1 دارم، یه 2 دارم، یه 1 دارم، یه 2 دارم که اومده پایین رفته 3 شد. خب این کامله، به نظر من کامله و ما نباید دیگه پایین این رو ببینیم. خب اصولا نباید ببینیم. اگرم ببینیم باز مشکلی گفتیم نداریم تا وقتی که این زیر زده نشه. یعنی استاپ اصلی الان اینه. اگر کسی بخواد لانگ بکنه باید استاپ این پایین بذاره تا امروز تموم شه. امروز تموم شه دیگه مشخص میشه که ما میریم این بالا رو میزنیم یا نه. اگه این بالا زده شد دیگه کار برای S&P تمومه و اون وقت میتونیم این پوزیشن رو بعد از اینکه امروز تموم شد فکر کنیم با کندل همینجوری تموم بشه. و پوزیشنی که من براش تعریف خواهم کرد برای خودم این پوزیشن خواهد و پوزیشنی برای یک اکانت پراپ فرم دارم. دوباره میگم تی پیش رو میذارم اون وقت 7200 که به شما اینجا دوباره 1 به 6 رو میده، 1 به 7 هم میده. این بستگی داره که از کجا ترید بکنید. استاپ هم اینجاست، این همون چیزی که برای طلا هم مشخص کردیم. پس این داره به ما میگه که دیگه پایین خاصی نداره بازار. همین رو برای شما نزدک هم، ساختار نزدک و S&P عین هم دیگه هستن. ببینید این پایین نباید زده شه که زده نشد. خب و به سمت بالا باید حرکت بکنه. همین ساختار رو دوباره برای داو جونز هم شما دارید. داو جونز یکم فرق میکنه اینجا ساختارش. اینجا ببینید 1 داشته، 2 داشته، رفته بالا 3 شده اومده. این پایین رو بزنه اتفاقی براش نمیفته. باید این پایین رو نزنه، یعنی عدد 45 و 200 رو نزنه. و داو جونز هم میتونه به سمت بالا حرکت کنه. برای داو جونز سیمتری که داشتیم 52300 سیمتری که برای داو جونز داریم. خب اینا چی رو داره میگه؟ میگه آقا ترند صعودیه. بر همین اساس حالا میریم به سمت بازار کریپتو. حالا ببینیم که بیت کوین و اینا در چه وضعی هم. بیایم برای بیت کوین. خب بیت کوین رو خاطرتون باشه تحلیل هفته‌های قبل رو ببینید اگه تایم بالاتر رو میخواید بدونید. هدفی که ما برای بیت کوین داریم اول 166 و بعد 240 230 تا 240 هست. خب گفتیم هم که نباید این پایین زده شه، یعنی نباید بریم دوباره زیر 74. از طرفی گفتیم یا اینجا رو میزنه بزنه یک جور هست حرکت، نزنه یک جور دیگه. فعلا چیزی که داریم ببینید بر همین اساسی که داریم صحبت میکنیم، محدوده هایی که برای بیت کوین میخوایم تعریف بکنیم. میرم یک چارت دیگه که محدوده ها رو مشخص کردم از قبل و تو گروه هم اینو گذاشته بودم. ببینید ما با گذشته اصلا کاری نداریم، بیا فقط نزول رو نگاه بکنیم. خب ما از این جا بالا که شروع کردیم اومدیم پایین، از این بالا یه 1 ساختیم. این 1
گفتیم که من اینو تو گروه هم گذاشتم، محدوده رو مشخص کردم، گفتم که 2 ما در این محدوده شکل خواهد گرفت. از طرفی سیمتری داخلی هم داریم. ببینید یه شمارش 1 داریم، 2 آبی داریم که این 1 2 آبی سیمتری ماکسیمومش 91 و 370 بود. میبینید که همینجا هم واکنش رو نشون داده و سیمتری های داخلیش رو هم هست که اونا رو انداختم. پس یک سیمتری هم اینو داشتیم، ببینید یک سیمتری هم اینو داشتیم، این رو پاس کرده. یک سیمتری از اینجا 1 و 2 رو داشتیم، یه دونه مینیموم داره، پاس کرده، یه بار بهش واکنش داده، بعد اومده این رو پاس کرده. از طرفی یه سیمتری داخلی هم داره که اینو میذارم 1 ساعته که ببینید زرد رنگه هست. این 1 2 زرده، اینو بعد از بالا بگیریم از جایی که شروع شده سایکل. خب مینیمومش رو ببینید، از مینیموم بازار برگشته. مکسیمومش هم پایین تره که احتمالش خیلی کمه که دوباره بیایم بریم به سمت 87,000. به نظر من کفش رو هم بسته. حالا این داره چی به من میگه؟ دوباره من این رو میبرم تایم 4 ساعته که ببینید ما ترند رو از استاک مارکت گرفتیم. ما قرار نیست که چون داو جونز یا S&P و نزدک سقف رو میزنن حتما بیت هم این سری بیاد همینجور سیخ بره سقف رو بزنه. نه، ترند رو دارید میگیرید. این داره میگه که الان که استاک مارکت میخواد صعودی بشه، بیت شما صعودیه. اینجا یک نزولی دارید، اینجا 2 تا این بالای 1 رو نزده بازار حق دارد این کار رو بکنه، بیاد 1 2 3 کنه بعد بره بالا. یعنی میتونه برگرده بیاد. یعنی شما فکر کنید 2 همینجاست دیگه، با پایین تر نمیره، اون وقت این 1 2 میشه. اگه بالا 1 رو نزنه، یعنی اینجا رو نزنه، میتونه بیاد بیت کوین دوباره به سمت 82,000 و هیچ اتفاقی هم نمیفت. یعنی ساختار صعود حفظ شده، میتونه این حرکت رو بکنه و بعد این حرکت رو به سمت بالا انجام بده. پس سناریویی که داریم برای بیت 2 تاست. از همینجا به اینجا بیاد به این محدوده که کشیدم، بعد بیاد اینجا، بعد بره بالا. سناریو دوم چیه؟ سناریو دوم اینه که از همینجا مستقیم بیاد این بالا رو بزنه، بیاد پایین، بریم دیگه بالا. کف یعنی اینجا دیگه بسته شه. اینم با علامت سفید نشون میدم. تریدر باید چیکار کنه؟ اگه ورود میخواد بکنه، اینجا محدوده ورود هست، اینجا محدوده خروج هست، باید بزنید بیرون، منتظر شید ببینید بازار میخواد اینو بزنه یا نه. باید سیگنال صعود رو بگیرید. اگه این بالا رو زد، سناریوی سفید فعال شد، وقت چه اتفاقی میفته؟ شما کفتون بسته است، بازار منتظر میشید بیفته. بازار افتاد، میگیریدش. مثل همون کاری که ببینید طلا کرد. یعنی اول اومد رفت بالا رو زد، ببینید تو طلا اومد رفت سیگنال رو داد، رفت این بالا رو زد، بعد افتاد. یعنی داره اجازه مفتخری بهتون میده. همین کار رو توی بیت هم اینجوری باید سناریوتون بچینید. به خصوص اونایی که دارن اسپات کار میکنن، پله‌ای میخرن در اینجور مناطق، در اینجور مناطق پله‌ای میفروشن، وسط با سایکل آبی رو بالای 2 رو میزنه اگرم حتی بخواد بیاد این پایین. و اگه اومد این بالا رو نزد، شما یه سناریوی دیگه هم هست، اینو نگفتم. یه سناریوی این هست که بیاد اینو نزنه، بیاد اینجا دوباره بره بالا، که این رو میتونید پله‌ای هم ورودهاتون رو بکنید. پس سناریوهای مختلف رو من بهتون گفتم. نوع خرید و فروش و تریدش یه چیز شخصیه. اتریوم هم همینه. اتریوم چیزی که من دارم میبینم از سقفی که اومده پایین، ببینید اینجا 1 آبی ساخته، 2 آبی ساخته، اوکی. بعد اومده 1 زرد ساخته، 2 زرد ساخته، بعدش اومده دوباره یه بیس ساخته، الان هم اومده پایین چی؟ 1 2 3. این داره به من میگه که چون 2 تا 1 2 دارم و اینم 1 2 سوممه، معمولا 3 ست 1 2 تموم کار. یعنی احتمالا ما به سمت سقف خواهیم رفت.
خب و یه کف اتریوم رو خواهیم بست به زودی. احتمالا این هفته ما این کف ها رو دیگه میبندیم و اتریوم اولین تارگتی که براش داریم 6400 هست. خب امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.